ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، با توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. شنونده های عزیز، در گفتار پیشین قصه پادشاهی 50 روزه فراین گراز را شنیدید. حکایت شد که چون او بر تخت نشست ناجا سخنها گفت و به بنیاد لافها زد. پسر بزرگش گفت که چون اکنون به گیتی تاجور شدی گنج را بسیار کن و چاره کار کن، وگرنه چون از ایرانیان بیاید کسی تو در سر تخت نمانی. پسری کهترش افزود که سزاوار شاهی سپاه است و گنج، سپاه را گنج ده و آسوده بزی. شاه را این سخنان خوش آمد و چنین کرد. سپاه را گنج فراوان داد و رو به خوردن و خفتن نهاد. در اندک مدت گنجینه تهی شد، کشور رو به خرابی آورد و این حال دل سپاه و مهتران را پر از کین شاه کرد. همه به دشنام لبها بیاراستند، جهان همه مرگ او خواستند. عاقبت شب گزیده سوار ز شهر ستخر شهران گراز به ایرانیان رو آورد که کیست فراین گراز که همه به خدمتش کمر بسته اید؟ نه ساسانی است و نه از تخم کیان. اهل سپاه پرسید که از آن شاه بدنژاد چه سان می توان ایرانیان را رهاند؟ پاسخ داد شهران گراز که اگر همه با او باشند فراین گراز را از تخت می افشاند. روز شاه با اهل رکابش به شکار رفت و در آن دشت شهران گراز با تیر او را هلاک نمود. بین جانبداران و مقابلان فراین گراز نبرد آغاز شد که بسیارها کشته گشتند. چند ایران به شهریار ماند. مهتران از نژاد کیانی کسی را جستند و چون پسر یافت نشد پوران دخت را بر تخت شناندند. پوران سوگند یاد کرد که من نخواهم پراکندن انجمن، ز کشور کنم دور بدخواه را، برآیین شاهان کنم گاه را. لشکر ساز کرد و با سروری بهمن به جنگ بدخواهان ایران فرستاد. بهمن گراز را کشت و پیروز خسرو را که او اسیر گرفته بود پوران به خواری هلاک کرد. شاه بود پوران دل پر از مهر به آبادی کشور می کوشید و راه عدل و داد می دید. ولی بعد از 6 ماه بیمار شد و بمرد و ابا خویشتن نام نیکو ببرد. بعد از پوران آزرم دخت بر تخت نشست و 4 ماه
عادلانه پادشاهی کرد. شاه نوبتی فرخزاد را بنده اش سیاه چشم قصد جان کرد و شاه از این آگاه شده او را زندانی نمود. ولی چو بسیار گشتند خواهشگران آزادش کرد و عاقبت از زهری که سیاه چشم با می او آمیخت هلاک شد. در همین جا چند گفته را می آوریم که همگی در ذکر بیزوالی فردوسی و سخن قدسی اویند. نظامی عروضی سمرقندی ادیب قرن 12 میلادی می فرماید: استاد ابوالقاسم فردوسی سخن را به آسمان علیین برد و کدام طبع را قدرت آن باشد که بیان را بدین درجه رساند که او رسانده است. من در عجم سخن بدین فصاحت نمی بینم و در بسیار از سخن عرب هم. بعد از یک قرن تذکره‌نگار معروف محمد اوفی با همان مفتونی و شیدایی بر آن گفته‌ها افزوده است. فردوسی که فردوسی فصاحت را رضوان و دعوی بلاغت را برهان بود، مقتدای ارباب صنعت و پیشوای اصحاب فتنت و مصداق این معنی شاهنامه تمام است. و 60,000 بیت فردوسی گفته و داد سخن بداده و برهان فضل نموده و جمله گذشتگان را در خجلت انداخته و آیندگان را در تکاپوی فطرت افکنده. و کمال صنعت در آن است که از اول تا آخر بر یک نسق رانده است و بر یک شیوه گفته است و مختتم او ذوق مفتتح دارد و این کمال قدرت و استادی بود. و اینک رسیدیم به پادشاهی یزدگرد. گوینده ها عبدالرشید خوجمقلوف، گلرخسار صفی، حاجی اسماعیل پیر محمدزاده، صباحت قاسم، نظر یزدانی و کمینه. پادشاهی یزدگرد 16 سال بود. بر تخت نشستن یزدگرد و اندرز کردن به سرداران. چو بگذشت و شاه شد یزدگرد، به ماه سپندارموز روزی ایرد. چه گفت آن سخنگوی مرد دلیر، که از گردش روز برگشت سیر. که باری نزادی مرا مادرم، نگشتی سپهری بلند از برم. به پرگاری تنگ و میانی دو گوی، چی گویم که جز خاموشی نیست روی. نه روزی بزرگی نه روزی نیاز، بماند همه بر کسی بر دراز. زمانه زمانی است چون بنگری، بدین مایه با او مکن داوری. بیارای خوان و بپیمای جام، ز تیمار گیتی مبر هیچ نام. اگر چرخ گردان کشد زین تو، سرانجام خشت است بالین تو. اگر شاه گردی سرانجام چی، ز آغاز و تخت و ز فرجام چی. دلت را به تیمار چندین مبند،
بس ایمن مشو از سپهری بلند. چو با شیر و با پیل بازی کند، چنان دان که از بی نیازی کند. تو بی جان شوی او بماند دراز، حدیث دراز است چندین مناز. تو از آفریدون فزونتر نیی، چو پرویز با تخت و افسر نیی. چو جمشید دیوت به فرمان نبود، چو کاووس جانت به یزدان نبود. به ژرفی نگه کن که با یزدگیرد، چی کردان برافراخته هفت گیرد. چو بر خسروی گاه بنشست شاد، کلاهی بزرگی به سر برنهاد. چنین گفت کز دور چرخی روان، منم پاک فرزند نوشین روان. پدر بر پدر پادشاهی مراست، خور و خوشه و برج ماهی مراست. بزرگی دهم هر کی مهتر بود، نیازارم آن را که کهتر بود. نجویم بلندی و فرزانگی، همان رزم و تندی و مردانگی. که بر کس نماند همه روزی بخت، نه گنج و نه دیهیم شاهی نه تخت. همه نام جاوید باید نه کام، بینداز کام و برافراز نام. زینام است تا جاویدان زنده مرد، که مرده بود کالبد زیر گرد. چون نیکو بود شاه را داد و دین، زینامش زمانها پر از آفرین. برانم که تا زنده ماند تنم، بونو بیخی بد از جهان برکنم. بزرگان بر او آفرین خواندند، ورا شهریاری زمین خواندند. بر این گونه تا سال شد بر دو هشت، همه ماه و خورشید بر سر گذشت. همه داشت گیتی به آیین و داد، همه شهر ایران برو بود شاد. تاختن سعد وقاص به ایران و فرستادن یزدگرد رستم را به جنگ او. عمر سعد وقاص را با سپاه فرستاد تا جنگ جوید ز شاه. چنان بود کجا سرفراز عرب، که از تیغ او روز گشتی چو شب. عمر آنکه بود مؤمنان را امیر، ستوده ورا خالق بی نظیر. چو بخت عرب بر عجم چیره شد، همه بخت ساسانیان تیره شد. پر آمد شهان جهان را قفیز، نهان شد زر و گشت پیدا پشیز. همان زیشت شد خوب و شد خوب زیشت، شد راه دوزخ پدید از بهشت. دگرگونه شد
چرخ گردان به چهر ز آزادگان پاک ببرید مهر. به داد جهان آفرین کردگار بباید همه بنده را کرد کار. به آزار او بنده را پای نیست، جز او جان ده و چهره آرای نیست. چو آگاه شد زان سخن یزدگیر، ز هر سو سپاه اندر آورد گیر. بفرمود تا پور هرمزد راه، بپیماید و برکشد با سپاه. که رستم بودش نام و بیدار بود، خردمند و گرد و جهاندار بود. ستاره شمر بود و بسیار هوش، به گفتار موبد نهاده دو گوش. چو آگاه شد زان سخن پهلوان، بیامد بر شاه روشن روان. زمین را ببوسید و بردش نماز، همی بود پیشش زمان دراز. برو آفرین خواند بس شهریار، که ای از کیان جهان یادگار. که داری تنی پیل و چنگال شیر، نهنگی دمان اندر آری به زیر. سری سرکشان را به هنگام جنگ، ببری چو تو تیغ گیری به چنگ. شنیدم که از تازیان بیشمار، سپاه همه رخ به کردار کار. بدین مرز ما رزم خواه آمدند، اگر چند بی گنج و شاه آمدند. سپهدارشان سعد وقاص نام، که جویای گاه است و جویای کام. درفش بزرگی و گنج و سپاه، تو را دارم ای پهلوی نیک خواه. سپه را بیارای و برساز جنگ، نباید که گیری زمان درنگ. از ایدر چو رفتی چنین جنگ جوی، سپه را چو روی اندر آید بروی. تو خود را نگه دار زین تا زیان، به هر کار بینگر به سود و زیان. بدو گفت رستم که من بندم، به پیش تو ایدر پرستندم. ببرم سر دشمن شاه را، به بند آورم جان بدخواه را. زمین را ببوسید و آمد به در، همه شب همی بود پراندیشه سر. چو خورشیدی تابنده بنمود روی، بیامد دمان رستم کینه جوی. برفت و گران مایگان را ببرد، هر آن کس که بودند بیدار و گور. بر این گونه تا ماه بگذشت سی، همی رزم جستند در قادسی. بسی کشته شد لشکر از هر دو سوی، سپه یک ز دیگر نبرگاشت روی. همی چاره تازیان کم شناخت، اگر چند در چنگ وی سر فراخت. بدانست رستم شمار سپه، ستاره شمر بود و با داد و مهر. همی گفت که این رزم را روی نیست، رهی آب شاهان بدین جوی نیست. بیاورد سلاب و اختر گرفت، ز روزی بلا دست بر سر گرفت. یکی نامه سوی برادر بدرد، نبشت و سخنها همه یاد کرد. نخست آفرین کرد بر کردگار، کزو دید نیک و بدی روزگار. دیگر گفت کز گردش آسمان، پژوهنده مردم شود بدگمان. گنهگارتر در زمانه منم، از ایرا گرفتار آهرمنم. که این خانه از پادشاهی تهیست، نه هنگام فیروزی و فرهیست. خور و ماه و ناهید با تازیان، چنان شد کز اختر بیابد زیان. ز چارم همی بنگرد آفتاب، کز این جنگ ما را بداید شتاب. ز بهرام و زهره است ما را گزند، نشاید گذشتن ز چرخی بلند. همان تیر و کیوان برابر شده است،
عطارد به برج دو پیکر شده است. چونین است و کار بزرگ است پیش، همی سیر گردد دل از جان خیش. همه بودنی ها ببینم همی، وزو خاموشی برگزینم همی. چو آگاه گشتم از این راز چرخ، که ما را از اون نیست جز رنج برخ. به ایرانیان زار گریان شدم، زی ساسانیان نیز بریان شدم. دریغ آن سری تاج و آن تخت و داد، دریغ آن بزرگی و فر و نژاد. کز این پس شکست آید از تازیان، ستاره نگردد مگر بر زیان. بر این سالیان 400 بگذرد، کز این تخمه گیتی کسی نسپرد. از ایشان فرستاده آمد به من، سخن رفت هر گونه بر انجمن. که از حادثی طالب رود بار، زمین را ببخشیم با شهریار. و از آن سو یکی برکشایند راه، به شهر کجا هست بازارگاه. بدان تا خریم و فروشیم چیز، از آن پس فزونی نجوییم نیز. پذیریم ما ساو و برج گران، نجوییم دیهیم کنداوران. شاهنشاه را نیز فرمان بریم، گر از ما بخواهد گروگان بریم. چونین است گفتار کردار نیست، جز از گردش کژ پرگار نیست. بر این نیز جنگی بود هر زمان، و کشته شود 100 هزبر دمان. بزرگان که با من به جنگ اندرند، و گفتار ایشان همه ننگرند. چو میروی تبریق و چون ارمنی، به جنگند با کیش آهرمنی. چو گلبوی سوری و این مهتران، که گوپال دارند و گرزی گران. همی سرفرازند که ایشان کیند، به ایران و مازندران بر چیند. اگر مرز و راه است اگر نیک و بد، به گرز و به شمشیر باید ستد. بکوشیم و مردی به کار آوریم، بر ایشان جهان تنگ و تار آوریم. نداند کسی راز گردان سپیر، که جز گونه گشته است بر ما به مهر. چو نامه بخوانی خرد را مران، بپرداز و برساز با مهتران. همه گیرد کن خواسته هرچه هست، پرستنده و جامه های نشست. همی تاز تا آذرآبادگان، به جای بزرگان و آزادگان. همیدون گله هرچی داری ز اسب، ببر سوی گنجور آذرگوش است. ز زابلستان هم ز ایران سپاه، هر آن کس که آیند زنهار خواه. بدار و بپوش و بیارای مهر، نگه کن بدین گیردگردان سپهر. کزو شادمانیم و زو بانهیب، زمان فراز و زمان نشیب. سخن هرچی گفتم به مادر بگوی، نبیند همانا مرا نیز روی. درودش ده از ما و بسیار پند، بده تا نباشد به گیتی نژند. ور از من بد آگاهی آرد کسی، مباشند در این کار غمگین بسی. چنان دان که اندر سرای سپنج، کسی که نهد گنج
باد از تو رنج، ز گنج جهان رنج بیش آورد. از آن رنج او دیگر برخورد. چی بودت بس این چنین رنج و آز، که از بیشتر کم نگردد نیاز. همیشه به یزدان پرستی گرای، بپرداز دل زین سپنجی سرای. که آمد به تنگ اندرون روزگار، نبیند مرا زین سپس شهریار. تو با هر که از دوده ما بود، اگر پیر اگر مرد برنا بود. همه پیش یزدان نیایش کنید، شبی تیره او را ستایش کنید. و ایزد کنید از زمانه پناه، بجز وی مباشید فریاد خواه. که من با سپاهی به سختی درم، برنج و غم و شوربختی درم. رهایی نیابم سرانجام از این، خوشا باد نوشینی ایران زمین. بکوشید و بخشنده باشید چیز، ز خوردن به فردا ممانید نیز. چو گیتی شود تنگ بر شهریار، تو گنج و تن و جان گرامی مدار. کز این تخمه نامدار ارجمند، نمانده است جز شهریاری بلند. و کوشش مکن هیچ سستی و کار، و گیتی جز او نیست پروردگار. ز ساسانیان یادگار اوست و بس، کز این پس نبینند از این تخمه کس. دریغ این سری تاج و این مهر و داد، که خواهد شدن تخم شاهی به باد. تو پیروز باش و جهاندار باش، ز بهر تن شه به تیمار باش. گر او را بد آید تو شو پیش اوی، به شمشیر بسپار پرخاش جوی. که با تخت منبر برابر شود، همه نام بوبکر و عمر شود. بمیرد فروزنده آن آزران، از این دیو خو به هنر سروران. تبه گردد این رنج های دراز، شود ناسزا شاه گردن فراز. نه تخت و نه دیهیم بینی نه شهر، ز اختر همه تازیان راست بهر. چو روز اندر آید بر روزی دراز، نشیبی دراز است پیشی فراز. بپوشند از ایشان گروه سیاه، ز دیبا نهند از بر سر کلاه. نه تخت و نه تاج و نه زری نه کفش، نه گوهر نه افسر نه بر سر درفش. برنجد یکی دیگر برخورد، بداد و ببخشش کسی ننگرد. شب آید یکی چشم رخشان کند، نهفته کسی را خروشان کند. ستاننده روز و شب دیگر است، کمر بر میان و کله بر سر است. ز پیمان بگردند و از راستی، گرامی شود کژی و کاستی.
پیاده شود مردم جنگجوی، سوار کلاف آرد و گفتگوی. کشاورز جنگی شود بی هنر، نژاد و هنر کمتر آید ببر. رباید همه این از آن از این، ز نفرین ندانند باز آفرین. نهان بدتر از آشکارا شود، دلی شاهشان سنگ خارا شود. بداندیش گردد پسر بر پدر، پدر همچنین بر پسر چارگر. شود بنده بی هنر شهریار، نژاد و بزرگی نیاید بکار. به گیتی کسی را نماند وفا، روان و زبانها شود پر جفا. از ایران و از ترک و از تازیان، نژاد پدید آید اندر میان. نه دهقان نه ترک و نه تازی بود، سخنها به کرداری بازی بود. همه گنجها زیر دامن نهند، بمیرند و کوشش به دشمن دهند. بود دانشمند و زاهد بنام، بکوشد از این تا کی آید بدام. چنان فاش گردد غم و رنج و شور، که شادی به هنگام بهرام گور. نه جشن و نه رامش نه کوشش نه کام، همه چاره و تنبل و ساز دام. پدر بر پسر کین سیم آورد، خورش کشک و پوشش گلیم آورد. زیان کسان از پی سود خویش، بجویند و دین اندر آرند پیش. نباشد بهار از زمستان پدید، نیارند هنگام رامش نبید. ز پیشی و بیشی ندارند هوش، خورش نان کشکین و پشمینه پوش. چو بسیار از این داستان بگذرد، کسی سوی آزادگان ننگرد. بریزند خون از پی خواسته، شود روزگار مهان کاسته. دلی من پر از خون شد و روی زرد، دهان خشک و لبها شده لاژورد. که تا من شدم پهلوان از میان، چنین تیره شد بخت ساسانیان. چنین بی وفا گشت گردان سپهر، دیژم گشت و از ما ببرید مهر. اگر نیزه بر کوه رویین زنم، گذاره کند زان که رویین تنم. مرا تیر و پیکان آهن گذار، همه بر برهنه نیاید بکار. همان تیغ کز گردن پیل و شیر، نگشتی به زخم اندر آورد سیر. نبرد همه پوست بر تازیان، ز دانش زیان آمدم بر زیان. مرا کاش که این خرد نیستی، گر اندیشه نیک و بد نیستی. بزرگان که در قادسی با منند، درشتند و بر تازیان دشمنند. گمانند کین بیش بیرون شود، ز دشمن زمین رود جیحون شود. ز راز سپهری کس آگاه نیست، ندانند کین رنج کوتاه نیست. چو بر تخمه بگذرد روزگار، چه سود آید از رنج و از کارزار. تو را ای برادر تن آباد باد، دلی شاه ایران به تو شاد باد. که این قادسی گورگاه من است، کفن جوشن و خون کلاه من است. چنین است راز سپهری بلند،
تو دل را به دردی برادر مبند. دو دیده از شاهی جهان بر مدار. فدا کن تنی خویش در کارزار، که زود آید این روز آهرمنی. چو گردون گردان کند دشمنی. چو نامه به مهر اندر آورد گفت، که پیونده را آفرین باد جفت. که این نامه نزدی برادر برد، بگوید جز این هرچی اندر خورد. نامه رستم به سعد وقاص. فرستاده نیز چون برق و رعد، فرستاد تازان به نزدیک سعد. یک نامه بر حریر سفید، نویسنده بنوشت تابان چو شید. به عنوان بر از پور هرمزد شاه، جوان پهلوان رستم نیک خواه. سوی سعد وقاص جوینده جنگ، جهان کرده بر خویشتن تار و تنگ. سر نامه گفت از جهاندار پاک، نباید که باشیم بی ترس و باک. کزوی است بر پای گردان سپهر، همه پادشاهیش داد است و مهر. وزو باد بر شهریار آفرین، که زیبای تاج است و تخت و نگین. درخشان از او فر شاهنشهی، بزرگی و فیروزی و فرهی. که دارد به فر اهریمن را به بند، خداوند شمشیر و تاج بلند. به پیش آمدین ناپسندیده کار، به بیهوده این رنج و این کارزار. به من بازگوی این که شاه تو کیست، چی مردی و آیین و راه تو چیست. به نزد کی جویی همه دستگاه، برهنه سپهبد برهنه سپاه. بنان تو سیری و هم گرسنه، نه پیل و نه تخت و نه بار و بنه. به ایران تو را زندگانی بس است، که تاج و نگین بهر دیگر کس است. کنون یزدگرد است شاه جهان، ستاینده باشد به پیش مهان. که با پیل و گنج است و با فر و گاه، پدر بر پدر نام بردار شاه. به دیدار او در فلک ماه نیست، به بالای او بر زمین شاه نیست. هر آنگه که برگاه خندان شود، گشاده لب و سیم دندان شود. ببخشد بهای سر تازیان، که بر گنج او زین نیاید زیان. سگ و یوز و بازش 12,000، که با زنگ زرند و با گوشوار. به سال همه دشت نیزه وران، نیابند خورد از کران تا کران. که او را بباید به یوز و به سگ، که در دشت نخچیر گیرد به تگ. سگ و یوز او بیشتر زان خورد، که شاه آن به چیز همه نشمرد. ز شیر شتر خوردن و سوسمار، عرب را به جای رسیده است کار. که تخت عجم را کند آرزو،
تفو باد بر چرخ گردون تفو. شما را به چشم اندرون شرم نیست، ز راه خیرت مهر و آزر نیست. بدان چهر و آن زاد و آن مهر و خوی، چنین تاج و تخت آمدد آرزوی. جهانگر براندازه جویی همه، سخن بر گزافه نگویی همه. سخنگوی مرد بری ما فریست، جهان دیده و گرد و دانا فریست. بدان تا بگوید که رای تو چیست، به تختی کیان رهنمای تو کیست. سوار فریستم بدین نزد شاه، بخواهم از او هرچه گویی بخواه. تو جنگی چنان پادشاه مجوی، که فرجام کار اندر آید بر او. نبیری جهاندار نوشین روان، که با داد او پیر گردد جوان. پدر بر پدر شاه و خود شهریار، زمانه ندارد چنو یادگار. جهان را مکن پر ز نفرین خویش، مشو بدگمان اندر آیین و کیش. نگه کن بدین نامه پندمند، مکن چشم و گوش خرد را ببند. چون نامه به مهر اندر آمد بداد، به پیروز شاپور فرخ نژاد. بر سعد وقاص شد پهلوان، ز ایران بزرگان روشن روان. همه غرق در جوشن و سیم و زر، سپرهای زرین و زرین کمر. شما محفل ادبی را از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، منظم آواز معرفت خالق، صدا بردار برنای نظام. شاد و پیروز باشید.